أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. با زبر اب، با زبر با، ابا. حمزہ با زبر اب، با زیر بی، اب بی. حمزہ با زبر اب، با پیش بو، ابو. حمزہ با زیر اب، با زبر با، ابا. حمزہ با زیر اب، با زیر بی، ابی. حمزہ با زیر اب، با پیش بو، ابو. حمزہ با پیش اب، با زبر با، ابا. حمزہ با پیش اب، با زیر بی، ابی. حمزہ با پیش اب، با پیش بو، ابو. حمزہ با زبر اب، با دو زبر بن، ابن. حمزہ با زبر اب، با دو زیر بن، ابن. حمزہ با زبر اب، با دو پیش بن، ابن. حمزہ با زیر اب، با دو زبر بن، ابن. حمزہ با زیر اب، با دو زیر بن، ابن. حمزہ با زیر اب، با دو پیش بن، ابن. حمزہ با پیش اب، با دو زبر بن، ابن. حمزہ با پیش اب، با دو زیر بن، ابن. حمزہ با پیش اب، با دو پیش بن، ابن. حمزہ تا زبر ات، تا زبر تا، اتا. حمزہ تا زبر ات، تا زیر تی، اتی. حمزہ تا زبر ات، تا پیش تو، اتو. حمزہ تا زیر ات، تا زبر تا، اتا. حمزہ تا زیر ات، تا زیر تی، اتی. حمزہ تا زیر ات، تا پیش تو، اتو. حمزہ تا پیش ات، تا زبر تا، اتا. حمزہ تا پیش ات، تا زیر تی، اتی. حمزہ تا پیش ات، تا پیش تو، اتو. حمزہ تا زبر ات، تا دو زبر تن، اتن. حمزہ تا زبر ات، تا دو زیر تین، اتن. حمزہ تا زبر ات، تا دو پیش تن، اتن.